به نام خداوند یکتا. وطندارای عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. وقت هم شما بخیر باشه، خسته نباشین. در هر سرزمینی که زندگی میکنین انشالله که آبتان سرد باشه و نانتان گرم. به گزارش ما خوش آمدید. وقت شب هم است، در خدمت شما هستیم. در این گزارش باز هم موضوع از زلزله است، گپ از زلزله است. جا داره که یک عرض تسلیت بگوییم برای خانواده هایی که شهید دادن، خداوند غریق رحمتشان بکنه، و خانواده هایی که زخمی دارند تا به همین لحظه بر اونا شفای عاجل میخوایم از بارگاه خداوند. هرچند که خاطره خوش ما نداریم، در چندین روز که ما به ولایت زیبای هرات هستیم، به هر کوچه و پس کوچه، به هر دکان و هر فروشگاه گپ از زلزله است، گپ از تخریب است، گپ از ناراحتی است، گپ از درد است، گپ از رنج است. و همین وقت شب و یک قریه به نام چاهاک که مربوط به ولسوالی انجیل میشه ما آمدیم. به دلیل از این آمدیم که هرچند ما گزارش‌های داشتیم از اینجا لحظه به لحظه، هم در قسمت کمک ها، هم در قسمتی که مردم ما چقدر سهولت برشان ایجاد شده از طرف دولت. و در این گزارش هم یکی از شخصیت های بسیار حلیم، یک انسان بسیار نیک، یک انسان بسیار با خدا، باز هم امون رقمی که در کابل فعالیت های خیلی خوب داشتن، تشریف آوردن به ولایت زیبای هرات. آقای رفیع الله احمدزی، معاون صاحب ناحیه پنجم شهر کابل آمدن و ما هم یک جا خواستیم که به این قریه بیاییم و ای که هدف معاون صاحب چی است در اینجا آمده ایرم خواد پرسیدیم. معاون صاحب شبت بخیر، خسته نباشی، خسته و مانده راه هم حتما هستی. زنده باشین امیری صاحب. سلام و احترامات بر شما و بینندای عزیز شما. قسمی که شما گفتین در این اواخر در ولایت هرات بسیار از برادرای ما به شهادت رسیدن و بسیار از وطندارای ما البته زخمی شدن. خداوند به ایشان رحم کنه و خداوند به مریضا شفای عاجل نصیب کنه و به شهیدا جنت الفردوس نصیب کنه. ما هم به نوبه خود من حیث فردی مملکت به ولایت هرات آمدیم تا برادرای و خواهرای ما در ولایت هرات تنها خود احساس نکنند. همین بوده که امروز با همکاری شما به ولسوالی انجیل آمدیم و تا غمشریکی همراه این ملت مظلوم ولایت هرات داشته باشیم. بسیار زیاد تشکر. معاون صاحب، هدف از آمدنتان به ولایت هرات چی است؟ به کدام هدف آمدین به اینجا؟ هدف از دیدار است، هدف از کمک است؟ مشخصا حالا هرچند من فکر میکردم شاید وقتر بی. امیری صاحب شما خوب گفتین. ما تقریبا مدت 2 هفته نبودیم به خاطر تداوی بازی مریضا، به خاطر تداوی بچه ما رفته بودم و کوشش زیاد کردم که زودتر بیم، ولی وقت زمانگیر شد. آمدیم تا با این ولس رنجیده به ولایت هرات با مردمایی که در اینجا واقعا زخم برداشتن، جام شهادت نوشیدن، باید کمک کنیم. ما مقدار 1 میلیون افغانی، بیشتر از 1 میلیون افغانی پول آوردیم. امشب آمدیم سروی کنیم و فردا بخیر انشالله توزیع داشته باشیم. بسیار زیاد تشکر، بخیر باشی. من نمیخوایم اینجا زیاد صحبت بکنم، زیاد مردمایی که اینجا هستن، یعنی بزرگوارا را که میبینین همشان اینجا درد و رنج دارن، تشویش دارن. هر لحظه احتمالش میره که بازم اینجا زلزله شوه. معاون صاحب، گفتنی خودت برای مردم، برای کسایی که توان کمک دارن اینجا هستن، بیرون از افغانستان هستن، چی هستن؟ امیری صاحب، یک چیز میگم، واقعا در یک جای بسیار جای خوشی احساس میکنم که ما در مملکت زندگی میکنیم که به نام تفرقه در بین ما چیزی وجود نداره. برادر پشتون ما باشه، تاجک باشه، هزاره باشه، ازبک باشه. ما اینجا آمدیم تا مردم ولایت هرات خود تنها احساس نکنند. ما همراهشان هستیم و در ضمن قابل یادآوری است برادر و خواهر چیزی که در افغانستان هستند و اونهایی که بیرون از افغانستان هستند بیاین دست هموطنای ما را در این شرایط دشوار که زمستان در پیش روی داریم، خانه هایشان ویران گردیده و در یک خیمه زندگی کردن واقعا سخت است.
بیاین به خاطر حل مشکل اینها کارهای بنیادی کنیم و کمک های بنیادی کنیم. درست. چطور که پول نقد خواستین با خود بیارین اینجا توضیح بکنین؟ بعضی کسا تصمیم های مختلف داشتن از شما که چطور که مسئله پول نقد است؟ خب امیری صاحب بعضی نهادها مشکل غذای رای کردن، بعضی لباسی رای کردن، ولی بعضی هموطنای ما فعلا در این شرایط فعلی ضرورت به پول نقد دارن. بنا اگر به طور مثال بگیم یک هموطن ما زخمی است به خاطر تداوی پول نقد ضرورت داره، اینجا تداویش نمیشه. ما بهتر دانستیم تا پول نقد توزیع کنیم برای جا. در قدم نخست پلان داشتیم که حداقل در بین 800 یا 500 فامیلایی که بجا شدن برای حداقل اگر دیگر چیز نشه یک چهاردیوالی ایمار کنیم، ولی بنابر مشکلات زلزله نمیشه که به شرایط فعلی برشن چهاردیوالی ایمار کنیم. پلان داریم که پول نقد توزیع شه و هر نوع مشکلی که دارن بنابر امو ضرورت مشکل خود حل کنن. بسیار تشکر. چقدر خوب است امی نماینده از اینا رو هم ببینیم ما خودت یک جای بله. ببینیم چقدر کمک آمده تا بالا برشان، چقدر سهولت ایجاد شده. در این چند شب من مطمئن هستم کسایی که واقعا احساس داشته. اگر خود ما بگویم شاید اشتباه بگویم، صحیح بگویم، نگویم، منتها ما در این چند شبه که به ولایت هرات هستیم در هر شب شاید 2 ساعت 3 ساعت ما استراحت بکنیم، او هم از گنگسی و گولی بگویم و متوطنی بگویم که ما مفتیم دیگه به سر پای خود نمیفهمیم. من میدانم که همه ما شما با احساس هستیم. بریم یک جای ببینیم، به خیمه ها هم ببینیم که چقدر کمک شده، سهولت آمده. با نمایندهشان هم صحبت بکنیم یک جای. درست است؟ درست است. مهربانی. بریم بخیر. ما به داخل یکی از خیمه هستیم. ما وضعیت دیدی؟ بله امیری صاحب، واقعا ما تشویشی رو دارم که در هوا سرد شود زندگی دیگه چی رقم میشه، باز طفلا چی رقم دیگه زندگی میکنه. دیگه خدا رحم میکنه و خداوند برادرها و خواهرها را بیشتر و بیشتر توانی بده تا با مشکل از یا بنیادی رسیدگی شود. انشالله ما هم تا حد توان کوشش میکنیم تا مشکلات از را بنیادی حل کنیم. بخیر. تشکر. اینمی خیمه از کی است؟ خیمه از ما است. از خودت است؟ بله یا. خواه در این خیمه شبانه چند نفر استراحت میکنه؟ 5 نفر خون مادر اینجا استراحت میکنه. 5 نفر استراحت؟ بله یا. حالا باز شب خنک نمیخوری؟ شب خنک که میخوریم مجبوریم دیگه، سودا مجبوری اینجا. خواه 5 نفر گفتی؟ بله یا 5 نفر اینجا زندگی. طفلکام کتان است؟ طفلام خدمونا 2 دانه کلان است، دانه هم طفل است. امی خیمه دبل است یا نازک است؟ این خیمه دول 2 لا دایم این است. یعنی تو شمال هوا تیر میشه؟ تیر میشه. بله یا تیر میشه. جیرا دار واز میکنیم هوا شمال تیر میشه داخل از اینا. صحیح. جالبی است مان صاحب که وقت بعضی کسایی که مثلا دیگه جای زندگی میکنن نرمال دفتندت یک جایی که بیایه باز بخی از گپ زدن هم میمانه، نه مثل که امیال خودت اولین بار است آمدی شاید در رقم ایران ماندی کالجی چه رقمی دیگ در کجا میکنن مثلا، نه گاز در کجاست و چه رقم پخته میکنن، اینجا مواد خوراکه را چطور اینجا انتقال بتن. طبعا امیری صاحب ما وضعیت فعلی را که میبینم پخت و پز طفل اگر مریض شوه بیرون حشرات بعضی خزنده موزر هستند. واقعا دیگه زندگی سخت است در تو شرایط. یک خانه درست داشته باشی، آشپزخانه داشته باشی، ولی یک دفعه تصادفی همه چیز از دست بدی باز بیایی در یک اتاق پلاستیکی زندگی کنی، طبعا دیگه زندگی کردن واقعا سخت است. دقیق. نه لاین برق است، نه که اون یک چیزک دارند و بطریای خرد دیدی یک چراغک بسیار خرد. این از طرف شب اگر ضرورت باشه که برای بیرون این بسیار دیگه یک رقم بخی وحشتناک است. باز امیری صاحب بالخصوص که در نصف شب بیدار شی خوابم نیست، ای کاش که خواب کده میتونستن. ما امروز که میامدم صحبت کردم گفتن بر شما صحبت کردم گفتین که این باز زلزله شد. خواب کردن هم نیست دیگه. طبعا اگر خواب باشه ما همین چشمای برادرها رو که میبینیم یعنی یکی خوب خانه را از دست دادن، خفگان خانه است دیگه، ترسی وجود داره که آیا نشه یک دفعه زمین چاک شود و بیرون اگر یک دفعه تصادفی بیرون برای ببینی که در دشت بیابان
هفته نه یک چهاردیوالی وجود داره، نه یک باز از طرف روز هفته است، گرمی می باشه، از طرف شب خنک می باشه. طبعا دیگه مشکلات هست. خدا رحم کنه. گفتنی شما برای مردم چی است؟ چی است همیال در دلت که باید بگویی برای ما بگویی برای مردم بگویی؟ زمستون بیام آدم بخیر ای طفلام و اینا سینه بغل میشم و اینجا سردم. امروز هم که پی قدم شما بزرگوارا باد استاده اینجا تیفون میشه که آدم دیگر نمیبینم. هوا سردم. ما از شما بزرگوارا خو میخوایم که اینجا با ما سرپناهی جور بکنید، یا اینجا یا بالاتر یا پایینتر. همین طفلامو زمستون هم مریض میشم. ما خودمون زندگی ما هم تلفات شدم. غیر از خود ما هستیم از خاک بدر دیگه موریا همه زیر خاک کردن. یعنی این بطری ما امروز رفتیم 1250 غنی بستونه. یعنی که کمک مسلمانا با ما بدادن. ما از توقع شما دوستا داریم که با ما جای سرپناهی تیار کنه. زمستون شدم واسه طفلامو مریض میشم. هم زمین لغ ما هستیم. ولی هم که پیغام شما نه که بود نیه. لیکن جمعیت تیفون میشه که آدم دیگر نمیبینه. ولی از مجبوری هم ما داخل خیمه هستیم. همونطور یک چیز دیگه هم است. وقتی که ما اینمیجا شیشتیم به سر اینمی یک توشک نازک و اینمی یک سترنجی بگویم یا یک فرشک بسیار پلاستیکی نازک، ما اینجا دیگه اینا از دل از یا میایم که اینجا چی مگذره داخل خیمه. همونطور است نیم تا از دور دیگه فکر نکنم کسی به اندازه ما که همیال اینجا شیشتیم درک بکنه. بالکل امیری شب. قسمی که من قبلا گفتم در این نصف شب بیرو با رمضان تاریکی یک گروپ است اون دمی داخل خیمه بند است. بیرو با رمضان مشکل است. در دیار ما فعلا درک میکنیم چون ما خود دمیجه هستیم. وای که بیرون هستن و درد حس کردن نمیتونن و خداوند ما هم توفیق بده و خداوند برای ازیا هم صبر و حوصله بده تا انشالله که مشکل ازیا بنیادی حل شود. خیر ببینیم بخیر باشه. بسیار تشکر. ما هم بریم. خب به هر صورت هر قدر که باز ما روی جگرخونی ها بپیچیم در گزارش به نظر من درست نیست. روان مردم دیگه همچنان خرابتر شده میره. نماینده منطقه هم اینجا است و معاون صاحبم هست هنوز تا فعلا نرفته. ما میخوایم آخرین گپایشان داشته باشم، پیامشان داشته باشم و امی که چه زمان کمک نقدی را میکنن با این مردم در اینجا او هم بر از اینا میگه که دل اینا هم جمع شود. باز هر زمان که آمد اینا میفهمن و امی مردم ما. بله امیری صاحب، ما امروز نو رسیدیم تقریبا 5 نیم بجه بوده و فعلا هم نواختای شب است آمدیم. فردا بخیر ساعت 7 بجه هم مواد غذایی ما توزیع میشه و هم پول نقد توزیع میشه. فردا بخیر قریه هایی که آسیب دیدن به هر قریه میریم به شکل مساوی همی 1 میلیون بیشتر افغانی را به این هموطنا بخیر فردا توزیع میشه و باز هم تشکری خاص میکنم از برادرها و خواهرایی که والای ما اعتماد کردن و پول روان کردن و انشالله ما هم این پول قسمی که بر ما امانت روان کردن امانت برای زیاد تسلیم میکنیم. بخیر. بسیار تشکر. بخیر باشین. تشکر از شما هم و یک تشکری میکنم از بنیاد خیریه بیات هم که در چندین بار کمک‌های بیشتری در چندین قریه ولسوالی زندجان داشته و جدا از هم کمک کرده مردم را قلباً سپاسگزاری میکنیم. گزارش هم در اینجا و پایان میرسه. خداوند یار و نگهدار همه ما و شما. بیاییم که اگر توان 10 افغانی کمک داریم بر از این مردم دریغ نکنیم. الله یار و نگهدار همه ما و شما. الحمد لله واحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا
وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذرية ربنا وتقبل دعاء. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. قل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين برحمتك يا رب.